سلام، خوش اومدین به چنل من. منم اسکوباروف هستم. یه سری ویدیو راجع به قتلای مرموز و آدمای گمشده ای که پرونده اونها هنوز حل نشده و تو اداره پلیس باز هست واسهتون آماده کردم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم سراغ این اپیزود که راجع به یک فردی به اسم دانیل کورنلیوس رابینسون که توی کارولینای جنوبی متولد شده و اون تو سال 2019 از دانشگاه چارلستون توی رشته باستانشناسی فارغ التحصیل شده بود. خانواده‌اش اون رو یک آدم فوق‌العاده باهوش توصیف میکنن که عاشق خانواده‌اش بود. دانیل حس ذاتی ماجراجویی داشت و همیشه خانواده‌اش رو از برنامه سفرهاش مطلع می‌کرد. دانیل یک مرد سیاه‌پوست 24 ساله بود و وزن تقریبی 75 کیلوگرم و قد 172 سانتی متر. دانیل بدون دست راست به دنیا آمد و اجازه نداد که این نقص اون رو از انجام بازی‌های ویدئویی و حتی یادگیری ترومپت جلوگیری بکنه. دانیل تازه کار خودش رو به عنوان یک هیدروژئولوژیست آغاز کرده بود و خیلی واسه آینده هیجان زده بود. اون اخیراً بعد از استخدامش توسط شرکت ماتریکس نیو ورد، درست بعد از فارغ التحصیلیش نقل مکان کرده بود. خواهرش داویشا هم تو شهر فینیکس، یعنی همون شهری که دانیل نقل مکان کرده بود، زندگی میکرد و دانیل رانندگی در اینستاکارت رو به عنوان یک شغل جانبی انتخاب کرد. روز بعد دانیل قبل از اینکه سر کار بره توی یک پمپ بنزین محلی توقف کرد و تو این محل با همکارش کنت ملاقات کرد. وقتی پلیس سوابق تلفن دانیل رو بیرون کشید، تونست تشخیص بده که آخرین پیامکی که دانیل برای کنت فرستاده ساعت 8 و 10 دقیقه صبح. کسایی که اون روز صبح دانیل رو دیدن متوجه شدن که اون با خود همیشگیش متفاوت بوده، ولی هیچ نظری راجع به این که اون قصدی داشته باشه که به خودش یا به دیگران آسیب بزنه نداشتن. آخرین بار دانیل ساعت 9 صبح همون روز دیده شد. تو ساعت 3 بعد از ظهر همون روز همکارش کنت متوجه شد که نمیتونه با دانیل ارتباط برقرار کنه. واسه همین با ماشین خودش به جستجو تو همون منطقه‌های اطراف پرداخت. کنت میتونست تشخیص بده که رد لاستیک‌های ماشین دانیل به سمت غرب میرفت، ولی با این حال هنوز دانیل گم شده بود. توی همون روز پدر دانیل، یعنی دیوید رابینسون، متوجه شد که پسرش گم شده و تو همون ابتدا تماس گرفت با پلیس که گزارش مفقودی پسرش رو بده. اما پلیس به اون گفت که حداقل باید 12 ساعت صبر کنه تا بتونه گزارش مفقودی رو اعلام بکنه. با همه این اوصاف، همه میدونیم که توی حوزه قضایی یک بازده 12 یا 24 ساعته برای یک گزارش مفقودی یک باور کاملا اشتباهه. دانیل رسماً تو ساعت 7 بعد از ظهر 23 ژوئن 2021 مفقود شده اعلام شد و پدرش که توی کارولینای جنوبی زندگی میکرد برای پیدا کردن پسرش به آریزونا رفت. پدرش 26 ژوئن وارد آریزونا شد و هیچ زمانی رو برای کمک کردن به تحقیقات تلف نکرد. چندین جستجوی زمینی و هوایی توی صحراهای همون اطراف صورت گرفت، ولی هیچ کدوم نتونستن اطلاعات جدیدی رو راجع به پرونده دانیل به دست بیارن. و در طول بعضی از این تحقیقات بقایایی رو پیدا کردن که هیچ کدوم با دانیل ارتباط نداشت. توی 19 جولای 2021 یک دامدار محلی تونست جیپ رنگید آبی روشن رنگ مدل 2017 دانیل رو کشف بکنه. اما دانیل تو اون منطقه نبود و از زمانی که دانیل گم شد تا زمانی که ماشینش پیدا شد توی اون منطقه 3 تا طوفان بارونی وجود داشته که میتونسته روی صحنه جرم اثر بگذاره. یک ماشین دیگه ای هم توی کنارش توی دره پیدا شد که چند مایلی از آخرین نقطه‌ای که دانیل دیده شده فاصله داشت. یک شلوار جین، 2 تا بوت کار قهوه‌ای رنگ، یک جلیقه نارنجی رنگ که آرم یک شرکتی روش بود و یک تیشرت و 2 تا جوراب که از داخل به بیرون کشیده شده بودن تو اون منطقه کشف شد. یک رنگ قرمز رنگی هم روی ماشین ریخته شده بود، ولی با این حال هیچ آزمایش پزشک قانونی روی اون انجام نشد چون هیچ گونه مطابقتی با خون نداشت. مدتی بعد از پیدا شدن ماشین، خانواده رابینسون
یک بازپرس خصوصی به نام جف مکگراس رو برای کمک به تحقیقات استخدام کردن. مکگراس یک محقق خصوصیه که متخصص بازسازی حوادثه. مکگراس احساس کرده بود که آسیب دیدگی هایی که ماشین داره دقیقا نشون دهنده اون منطقه‌ای که ماشین توش پیدا شده نیست. با دانلود ماژول کنترل ایربگ ماشین مشخص شد که بعد از باز شدن ایربگ ماشین حداقل 40 بار روشن شده. از زمان باز شدن ایربگ ماشین 11 مایل اضافه روی اون وجود داشت که نشون میده که ماشین بعد از تصادف به اطراف رونده شده. این سیستم همچنین نشون میده که ماشین توی حوالی ساعت 1 بعد از ظهر تصادف کرده، یعنی حدوداً 4 ساعت بعد از آخرین باری که دانیل دیده شده. با دونستن این اطلاعات در نهایت آزمایشات پزشک قانونی انجام شد و مجریان قانون قطعاتی را از ناحیه‌های مختلف ماشین برداشتند، ولی با این حال نتایج این آزمایشات به طور علنی و عمومی اعلام نشد. خانواده رابینسون هنوز فعالانه به دنبال دانیل هستند، با اینکه مجموعه ای از بقایای مختلفی توی این جستجوها پیدا شد ولی هیچ کدومشون با دانیل مطابقت نداشتند. پدرش دیوید رابینسون توی بسیاری از رسانه‌های خبری و مصاحبه‌های پادکست به امید افزایش آگاهی مردم نسبت به پرونده دانیل شرکت کرده، از جمله رویداد کرایم کان 2022 لاس وگاس و جستجوهای مکرری رو توی بیابون‌های اون اطراف هم انجام میدن. توی طول تحقیقات خانواده دانیل واقعا باید ازش دفاع میکردن، چون پلیس احساس فوریت راجع به این پرونده نمیکرد. لطفاً به پیدا کردن دانیل و سایر رسانه‌های اجتماعی به همین اسم کمک کنید. خب، امیدوارم از این اپیزود خوشتون اومده باشه. اگر اطلاعات بیشتری راجع به پرونده دانیل میخواین میتونین توی اینترنت سرچ بکنین و اطلاعات بیشتری رو به دست بیارین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. لطفاً با نظرات خوبتون توی قسمت‌های کامنت‌ها به من کمک بیشتری بکنین تا بتونم برنامه بهتری رو واسه‌تون بسازم. پس تا قسمت بعدی، فعلا.